سلام به همه دوستان خوبم. امشب میخوایم با هم یه چرخ تو سطح شهر بزنیم و دسته های عزاداری که این شبها به خیابون ها میان رو با هم ببینیم. دسته هایی که بالا هوش ساعت 9:10 تا 12:30 شب بیرون میان. پس با من همراه باشید تا ببینیم این روزها و این دسته ها چه تغییراتی نسبت به اون دورانی که شاید خودتون شرکت میکردین کردن. برن جلو زنجیر زن و سبو تشکیل بدن. آقا زنجیر زن و سبو تشکیل بدن.
حسین که تنها منگاره حسین تو قلبم داره ریشه حسین که تکراری نمیشه حسین اون عشق موندگاره حسین که تنها منگاره زمان مرگم بیا ابا عبدالله زمان مرگم بیا ابا عبدالله دوست دارم خیلی یا ابا عبدالله ندارم حرفی به جز همین یک جمله صلی الله علی ابا عبدالله و صلی الله چی میشه شبا با جون به ما کنی دستمون رو بگیری و راهی کنی یک صدا سالار همه جواب بدن حاج اسماعیل میگه بگو همه جواب بدن صبح که از خواب میشم به اربابم سلام میدم با این که میدونه مدرم ولی نمیکنه مثل تموم شهدا به کام من اربار خاک مادره یکم به من دلی که عاشق نمیشه سنگ دلی من نیست میشه یه روز دل سنگ من هست سنگ فرشای یک صدا سالار زیاد اینا برای ارسلام دیگه هر شبی به میخونی رو میخونم راهو شناختم از بیرانه اما تو راه تو این سینه زن نیست این سینه زن نیست راهو شناختم از بیرانه اما تو راه تو همون شدم مثل همیشه باز محتاجم یه نگاه تو یا با برنگردون صورت ما صدا سینه در خوبی را علی راهو شناختم از بیراه آقا تو راه تو خدا آقا سایل بر ما نگرده ما بچه بودیم شما آقا من به خدا الان برای شفاش خیلی دعا مثل همیشه باز محتاجم یه نگاه به تو بیا و برنگردون صورت ما به تو آقا کسی ها نداره این الا واسه همه یه رقیقا به من همه میزنن پشت پا صدا کسی ها نداره این الا همه یه رقیقا به من همه میزنن پشت راهو شناختم از زیراه تو راه تو یالا کن مثل همیشه باز محتاجم یه نگاه تو بیا و برنگردون صورت ما تو خدا نکنه آقا خدا نکنه آقا
تو توی ملک هزار آقا مثل قاسم روی لب قشنگ کسی ها نداره این بینوا الا همه رفیقا من نیمه را به منم میزنن مشت ولی الان اومدم ردم نکن در خونت زد Everybody,